در مسجد و در کعبه به دنبال خدایم. از حیث خدا در دلمان دور و جدایم. هم مسجد و هم کعبه و هم قبله بهانه است. دقت بکنی نور خدا داخل خانه است. در مسجد و در کعبه به دنبال چی هستی؟ اول تو ببین قلب کسی را نشکستی. این گونه چرا در پی اثبات خدایم؟ همسایه ما گشنه و ما سیر بخوابیم. در خلقت ما راز معمای خدا چیست؟ انسان خودش آینه یک کعبه مگر نیست؟ برخیز و کمی کعبه اعمال خودت باش. چنگ به نقابت بزن و مال خودت باش. تصویر خدا پشت همین کهنه نقاب است. تصویر خدا واضح و چشمان تو خواب است. شاید که بت در وسط ذهن من و توست. باید بت خود با نمی باران خدا شست. گوی که خدا در بدن و در تنمان هست. نزدیک تر از خون و رگی گردنمان هست. والله خدا قدرت پرواز پرنده است. یا غورشی به وقفه یک شیر درنده است. در پیله پروانه مگر دست خدا نیست؟ پیدایش پروانه بگو معجزه کیست؟ احساس خدا جزر و مد آبی دریاست. آنجا که نفس در بدن ماهی دریاست. آنجا که نهنگی پی ماهی سر جنگ است. تدبیر خدا در سر و افگار نهنگ است. باید که خدا را به دل کوه ببینیم. در جسم و تن و در نفس و روح ببینیم. در ذهن خود این گونه نگوییم خدا کیست؟ خورشید مگر باعث اثبات خدا نیست؟ دستان خدا در تنه خشک درخت است. آیا تو بگو درک خدا مشکل و سخت است؟ هر کس که دلش آینه شد فاقد لکه. در قلب خودش کرده بنا کعبه و مکه. گر خوب شناسی تو اگر خالق خود را. سالم برسانی به هدف قایق خود را. صحبت بکنم گر به خدا حرف زیاد است. افسوس قلم سمت مسیر است که باد است.